آیسانو که به دستش بیارم دیگه از زندگیم چیزی نمیخوام. عشق به معنی آزار دادن نیست داره. این اصلا به معنی کوتاه اومدنم نیست. هیچ بهونه‌ای نمیارم شرفی، عذرخواهی هم نمی کنم. اصلا توقع نداشتم، اصلا نداشتم. زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے. فقط نیلو میتونه عشق اونو از سرش بندازه. خیلی زود این خبر خوش رو میشنویم که شروین داره آیسانو طلاق میده. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے، پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. فکر کنم منتظر من بودی، درسته؟ چی شده؟ انگار ناراحتی. خیلی خوب، ببخشید، من اشتباه کردم. این که وسط مراسمت گذاشتم و رفتم خب یه کار واجب برام پیش اومد. ببخشید، لطفاً. داری چی کار میکنی عارف؟ چی کار میکنم؟ چی کار کردم؟ داری سعی میکنی دوتا دل عاشقا از هم دیگه دور کنی. حالا قراره چی گیرت بیاد؟ هیچی. آیسانو که به دستش بیارم دیگه از زندگیم چیزی نمیخوام. اون ولت کرده و با یکی دیگه ازدواج کرده. هرچی زودتر بتونی این حسادت ها از دلت بیرون کنی آرومتر میشی. تموم نمیشه. این حسادت تموم نمیشه. عارف چرا دست از سرش بر نمیداری؟ نمیتونم دست از سرش بردارم. دست خودم نیست. من میمیرم. دوری از آیسان هر لحظه داره منو میکشه. میخوام زنده بمونم. میخوام آیسانو به دستش بیارم. به محض این که مال من شه دوباره زندگیم شروع میشه. یادته وقتی اولین بار دیده بودمش چه قوقایی تو دلم بود؟ آیسانو ول کنم، ولش نمی کنم. عارف قبل از تو چشم یکی دیگه دنبالشه. آیسانم از ته قلب شروینو دوست داره. همین عشقه که میخوام از قلبش بیرون کنم و بندازم دور. هر کاریم لازم باشه میکنم، چه درست باشه چه غلط انجامش میدم. عشق به معنی آزار دادن نیست داره. این اصلا به معنی کوتاه اومدنم نیست. ببین، سعی کن درک کنی. همه چی خوب بود. آیسان داشت مال من میشد. راضی شده بود با من ازدواج کنه. بعد اون شروین اومد و اون از چنگ من درش آورد. حالا که من میخوام اون کارو کنم شدم آدم بده. نه دیگه نه. الان هر کاری بتونم انجام میدم، ولی آخرش آیسانو به دست میارم. دارم میترسم عارف. از فکرایی تو سرت وحشت کردم. انگار نباید کمکت میکردم. وحشت کردی؟ ما نباید بترسیم. اونی باید بترسه که آیسانو از من گرفته. ما از چی بترسیم؟
هیچ بهونه‌ای نمیارم شرفی. عذرخواهی هم نمی کنم. ازت توقع نداشتم. اصلا نداشتم. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। خیلی خوشحالم که بعد این همه تلاش آیسان از این خونه رفت بیرون. با تلاش هممون آیسان از این خونه رفت بالاخره. ولی الان فقط نیلو میتونه عشق اونو از سرش بندازه. خیلی زود این خبر خوش رو میشنوین که شروین داره آیسان رو طلاق میده. هممون همینو میخوایم، فقط اون روز برسه. منتظرم ببینم که چه کیفی بکنیم. شاید اون روز یکم طول بکشه، ولی وارد شدن نیلو به زندگی شروین نباید اینقدر طول بکشه. الانم دیگه شروین چه بهونه‌ای داره؟ فقط یه بار راضی بشه با نیلو عقد بکنه، من خودم طلاق آیسانو ازش میگیرم. شما کاملا درست میگین خاله جان. فقط نیلو جان، تو باید شروینو برای عقد راضی بکنی. انجامش میدم. شروین چی شده؟ همه چی خوبه؟ مراقب خودت باش. ناراحتی تو که میبینم خیلی قصه میخورم. همه ی قصه ها تو بده به خودم. همه ی درداتو تبدیل میکنم به لبخند. آیسان دخترم، آخه چطور یه دفعه این اتفاقات افتاد؟
شما دوتا خیلی خوشبخت بودین. بعد این مسائل تو باید باش حرف میزدی. با کی حرف بزنم؟ یه جوری به هم تهمت زد و آبرو ریزی کرد که نمیدونستم چی بگم. به کی شکایت کنم؟ شکایت خودشو به خودش میکردم. همونی که پیشش درد دل میکردم خودش منو نابود کرد. نه دخترم، ما باش حرف میزنیم، بهش میگیم که تو اینجوری نیستی. برای چی باید باش حرف بزنیم؟ آخه برای چی باید در مورد من بهش بگین؟ مگه خودش منو نمیشناسه؟ اون آدمی که باید چشم بسته بهم اعتماد داشته باشه، شما میخواین پاکی منو بهش ثابت کنین؟ چیزی از این برام سخت‌تر نیست مامان. بعدم چی فکر کردین؟ آیسانتون انقدر ضعیفه؟ اصلا دلم نمیخواد که شما بیگناهی و پاکی منو بهش ثابت کنین. داری درست میگی. تو چرا ضعیف باشی؟ اتفاقا خودت همه ما رو ضعیف کردی. دستت پیش شوهرت روش شده دیگه. تو رو خدا یکم از کارات خجالت بکش. این چه طرز حرف زدنه؟ از حرفم ناراحت شدین؟ پس لطفا شما و دخترتون هر جایی که دلتون میخواد برین و بذارین من و شوهرم زندگیمونو بکنیم، البته اگه حقشو دارم. معلوم نیست این چه خانواده‌ایه که باهاش وصلت کردم. آدمای بدکاره. بس کن لیلا، بس. نمیخوام بس کنم. روز عروسی من که فرار کرده بود، بعدم که تو اتاق تو درای بسته پیداش کردن. بهش بگو از این کارش دست برداره. دیشب که هیچی نخوردی، برای همین برات صبحونه آوردم. بخور. گشنم نیست. تو هم نمیخواد از این کارو بکنی. نیاز باشه خودم به یکی میگم. همه چی که به خاطر نیازمون نیست. یه سری چیزا هست که دلت مجبورت میکنه انجام بدی. از سیر دلت نباشی برات بهتره. چون این دل آدمو هر جایی میکشه. یه آدم بی‌ارزش هم نمیتونه قدر عشقو بدونه. قدرشو فقط یه آدم سینه سوخته میدونه. من رفتم. وایسا.
مراقب خودت باش. ناراحتی تو که میبینم خیلی قصه میخورم. همه قصه ها تو بده به خودم. همه درداتو تبدیل میکنم به لبخند. الو عارف، همه چی خوبه؟ نه خاله، راستش حال مامانم بد شده. همش داره اسم شما رو میاره. مریم چه شده؟ هیچی، همینطوری نشسته بود یه دفعه فشارش بالا رفت. خاله میتونید چند ساعتی رو بیاین اینجا؟ مامانم ببینتتون خوشحال میشه. شما که میدونین من تو این دنیا به جز مادرم کیو دارم؟ عارف، من حتما میام، ولی الان حامد خونه نیست. برای همین من میخواستم خودم بیام دنبالتون، ولی راستش نمیتونم مامانو تنها بذارم. نمیشه بیام. وای نه تو پیش مریم بمون. ماشین تو خونه است. ببینم چی کار میتونم بکنم. تو نگران نباش، من میام خونه. باشه، خیلی ممنونم خاله جان. پس دیگه منتظرتونم. باشه عارف، نگران نباش. فقط از مادرت مراقبت کن. ممنونم. خداحافظ. دارین جایی میرین؟ آره، حال مریم بد شده. من دارم میرم ببینمش. خب تنهایی چطوری میخواین برین؟ چی کار کنم؟ خب دیگه حامدم تا غروب برسه خیلی دیر میشه. میرم یه تاکسی میگیرم و برم. یه کاری کنیم، پایین منتظرم باشین، برم کیفمو بردارم بیام، با هم دیگه میریم. پس زود بیای ها. بفرمایید خاله. مامانم ببینتتون خیلی خوشحال میشه.
ازت ممنونم که تا ازت خواستم خودتو زود رسوندی. از وقتی که رابطمون به هم خورده دلم گرفته، ولی با اومدنت ثابت کردی که هنوزم میتونیم دوستای خوبی باشیم. این برای من خیلی با ارزشه. دقیقاً، هنوزم دوستای خوبی هستیم. همین که رسیدین آیسانو فرستادی چای بریزه ها، مثلا مهمونه. میگی دوستیم، بعد میگی مهمونتیم. آیسان عین دختر خودته. مریم، من خیلی ناراحتم، خیلی هم شرمندم با این اتفاقاتی که افتاده. من خیلی... نه بابا ولش کن. اون اتفاقا رو باید فراموش کنیم. هرچی که بوده دیگه گذشته، از بین ببرشون. الان که اومدی پیشم کلی از قدیم با هم حرف میزنیم. خوبه؟ نمیدونی ظرف کجان؟ بیا این ور، من بهت میگم که کجان. اینجاست. آره. نه نیازی نیست، خودم پیدا میکنم. برای چای درست کردن که کمک میخوای؟ نه انجامش میدم. خوشم میاد میبینم اینطوری به زندگیت برگشتی. همه چی میگذره، بعدم زندگی دیگه توی وجود آدمه. دقیقا درست میگی. بعضی آدم ها هم برامون این زندگی هن. بودنشون رو حس میکنیم که شوق زندگی داریم. شما برید داخل. من ببینم. نه تو بدجوری سوختی. نه چیزی نیست، خوبم. تو یه لحظه صبر کن، میرم پمادو بیارم و خوب میشی، بهت قول میدم. نیازی نیست، من ولی خوبم. بدجور سوخته. ببین عارف، گفتم خوبم. بایدم اینطوری ازم فاصله بگیری، چون تو اتفاقات اخیر منم مقصرم. عذاب وجدان نداشته باش. وقتی تنها به اعتماد انقدر نازک باشه، تقصیر هیچ کس نیست. شما برین داخل، من خودم چای رو میارم. ببخشید.
تو که واسم آرزوی خوشبختی نکردی. گفتم خودم برای تشکر این گلا رو بفرستم. برای تصمیمی که در مورد بیرون کردن آیسان از زندگیت گرفتی خیلی ازت ممنونم. ویدیوها رو حتما دیدی. اومدن آیسان توی آشپزخونه من و رفتار خیلی راحتش باهام دیگه نیازی به توضیح نداره. ولی باشه، اگه بازم سر در نیاوردی گوش کن ببین چی میگم. آبروی آدم دست خودشه. اگه میخوای آبروتو حفظ کنی پس خیلی زود آیسان رو طلاق بده، وگرنه یه کاری میکنم خودش درخواست طلاق برات بفرسته. هلو؟ به جای اینکه این ویدیو رو برای من بفرستی باید میفرستادی برای شروین. اتفاقا فرستادم. جدی؟ نتیجهش چی شد؟ دیگه ماجرا داره تموم میشه. خیلی به کارت واردی. تو هم سعی کن کارتو زودتر تموم کنی. نگران نباش. باشه، میبینمت. به محض اینکه آیسان از شروین طلاق بگیره دیگه برای همیشه مال من میشه. فقط مال من. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.